یو سلام، من امجدم. این برنامه جعبه گشادیه و خوش اومدیم به برنامه جدیدمون. میخوایم با مهمون ویژه‌مون امروز یه جعبه دیگر رو گشاد کنیم. پس برو بریم. نگی متین رو داریم امروز، اومده برامون یه جعبه خیلی مخصوصی رو گشاد کنه. پس این جعبه مخصوص امجد، همیشه دستم میزنم اینجوری که لو نره، فکر جدیده بچه‌ها. این بر جعبه مخصوص دیجیکاله امجده که امروز از توش می‌خوایم چی در بیاریم نگین؟ کیک مغزدار. کیک مغزدار. کیک مغزدار هم بدم میاد راستش رو. نه ولی من دوست دارم. جدی. آره چون گاز میزنه یه چیزایی. نه مگر اینکه بذاری تو مایکروویو جای یه ذره آب شه. من فکر می‌کنم سرطان بگیریم این قضیه. ولی خب ببینیم که چی داریم. اولین محصولمون بچه‌ها نوشته لیند و کریم شیرین عسل کاکائویی و هیچ توضیح دیگه‌ای به اون نداره. یه چیز سفیدی گذاشته که نمیدونیم چیه. که از توش میاد. آره از توش میاد بیرون. جمله درستی نیست. یه چیزی توشه که میاد بیرون و خارج میشه. آفرین مرسی. یه چیزی توشه که خارج. واو. پسر ایرانی لوسه، پسر ایرانی بچه ننه است. بچه‌ها میریم سراغ بازی. اوکی. بچه‌ها هیچ چیزی لاش نیست. هیچ چی لای این نیست. پیدا کردم. بالاخره پیداش کردم. میخوای هزار از این بزنی ببینیم چیه. نه تو بزن. چرا؟ اینقدر بده؟ نه خب بد نبود. دیگه نداره. همون یه ذره رو بچه‌ها گذاشتن لای اون. بعد من فکر می‌کنم که خود سرطانو من نکنه از این کیکاست که قرص داره توی. یادته یه دوره‌ای؟ نه. بابا لای کیکا تیتاپا قرص پیدا می‌کردن. نه. قواشو پیگیری کنن نکردن. اوکی. فکر می‌کنم یکی از بی‌مزه‌ترین کیکایی بود که تا حالا خوردم. فقط مزه شکلات روی کیک قالبه و این اصلا معلوم نیست چیه. اون طعم نداره. اون طعمی نداره. می‌خوای یه بار تست کنی؟ اوکی جون دوست‌تر از این حرف هست بچه‌ها. پس بریم سراغ کیک بعدیمون. اینا خیلی خوشمزه. یعنی اصلا خوشمزه نیست ولی چی هست اصلا؟ بورنو ویت لاو. اینا رو باید بذاری داغ شه. کیک بورنو ویت لاو می‌خوایم ببینیم که چی هست. حرام این خیلی مجهزه بچه‌ها. این واقعا چیز خیلی درست و عجیبیه. از اونجایی که تو تست کردی من میتونم زودتر تست کنم. آره. خیلی خوبه. داغش خوبه. ببین سردش خیلی خاصی قطعاً داغ شده این چیز خیلی بهشتی میشه. توش هم شکلات داره. بله مغزش هم شکلاتیه. نه پر شکلات داغش کنیش. خیلی درسته. این چیه؟ بچه‌ها کیک بعدی اون کیک آشناه. احتمالاً شنیدی اسمشو. اینم از همونا. حرام اینم مثل همونه. از رون کپی کرد. تو کجا میدونی این از رون کپی نکرد؟ خودش رو میدی. خب یعنی خارجی اینم وجود داره. این دورنا بود. این آشنا. آشنا هم دقیقاً بسته‌بندیش همون شکلیه که دیدین. قاشقش یه مقدار پهن‌تر مثل بیل میمونه و تو دوست نداری اینو این دفعه تو تست کنی من با قاشق خودم بزنم؟ باشه. من اگه بتونم. اگه بتونی همون. که آنو بخورم. ای وای قیافش. خوبه یا بده؟ همون کیک همونه؟ نه اون نیست. خب کیک آشنا هست. خب همونه. میشه برام تست کنم؟ بچه خیلی سفته نسبت به اون یکی. واقعا از این کیک آشنا میدیم. توش هم تقریبا صفر شکلات. بچه میریم سراغ کیک آخرمون. بینگوت. شنیدی اصلا؟ نه. به علاوه زینک. بچه تو این زینک ریختن یا ابوالفضل. یعنی اینو بخوری زینک خوردی. بخور زودتر ببین چه طعمی. نوشته کیک براونی با مغزی شکلات غنی شده با روی پشمام زینک داره جدی. با به سفارش شرکت بابا میخوام ببینم کجا ساخت شرکته. ماستر فوده درست میخونم؟
ماستر فوده. فکر میکنم که یه همچین جایی وجود داره که یه به همچین نظرم نخوریم. چیزی میزنه با زینک. بچه‌ها خیلی خوب بود. تو میخوای؟ خب اینم همونطوریه. این هم همون شکلی زده، یعنی واقعا خلاقیت داره منو میکشه اینقدر، فقط بیلشو صورتی کرده. اینو بیشتر دوست دارم. آقا میخوام افتخار بدم که نگین این کیکو افتتاح کنه. زینک بخور آقا، زینکو بزن، جدی میگم. اجبرم به زور بذارم نه بگو هواپیما چی میگه؟ میگه قام قام قام. بیا همجد خودت نه آقا در گاراژو باز کن. نداره مهم نیست. افتاد رو پای. خوب بود؟ واقعا؟ بس بریم ببینیم ماستر فوده چی بگره. اونقدر حالا که فکر کنی نه، ولی تو مایه‌های طعم همون چیز هست. پشمام میگم قضاوت نکنی. واقعا بچه این هم مغز شکلاتی داره. آره هم چیه شکلات؟ همین که خودی که یعنی چیه شکلاتی؟ آره هم مغز شکلاتی، همین که خودی کیک خوشمزه است. آها من فکر می‌کنم که این کیک باحالی بود، ولی نمیدونم چرا نمیتونم بهش اطمینان کنم. می‌دونی چی میگم؟ به علاوه زینک یعنی چی؟ یه ذره که گذاشت مزه قرص نگرفت دهنه. نه من دارم میمیرم. فکر می‌کنم به خاطر شکلاتش بود. یه مزه خیلی بدیه که از خود اون کرم شکلات وسطش. می‌خوای تست کنی؟ پس می‌خوای تست کنی؟ نه ببین قام بخو زینک داره مامان. تلخی داره. تلخی نیست به خدا. تلخی قرصه، جدی میگم. نیست قرص زینک نوشته دیگه. واسه چی؟ نمیدونم خوشمزه نیست، نخوریم. اوکی خیلی شسته رفته به اون گفت نگیم. میخوایم بچه ردبندی کنیم. این اولی. برو ببینیم که این اولین و محبوب ترینمون میشه، چون که هم شکلات داخلش خوبه، هم خود کیکه با کیفیته. وقتی داغ بشه که فوق‌العاده میشه. دومی کدوم میتونه باشه؟ دومی نداریم یه جورایی. من ترجیح میدم که اینم خونساست. این کیکو بزنم به عنوان دومی. خب نه دیگه ببین این تلخی داشت ولی میشد خورد. کیک آشنا به خاطر خود شکلاتشون میشد خورد. آره آشناست. آشنا رو میشه به خاطر خود کیکه خورد، ولی خب مغز شکلاتی نداشت راستشو بخوام. من مقام دومی رو نمیدونم به کدوم یکی از این دو تا عزیز بدم. مقام سومی رو ببخشید. چیکار کنیم؟ این به خاطر کیک خوبش میتونه سوم باشه، ولی مغز وسطش یه چیز سمی که زینکه، میدونین؟ نیست. و این یکی که اصلا مغزی نداشت. این کیک بدون مغز میتونه یه جورایی توی رده 4 قرار بگیره و تمام. مرسی که این برنامه رو دیدین. امیدوارم که خوشتون بیاد و سابسکرایب یادتون نره. فعلا خدافظ. خدافظی نمی کنی؟ خدا فعلا